عزیزان سلام، به بازار کشاورزی خوش آمدید. امروز می‌خوایم در رابطه با یک مقوله مهم دیگه‌ای در باغداری با شما صحبت کنیم و اون این که ریزش گل هستش. خیلی سوال میشه، می‌خوایم مهمترین عوامل در ریزش گل رو با هم دیگه بررسی کنیم در باغات و امیدوارم که بعد از پایان ویدیو نکاتی که دقت میکنید به شما کمک کنه که عملکرد بهتری تو باغتون داشته باشید و محصول پربار و پربرکتی داشته باشید. ریزش گل به عوامل محیطی، وضعیت آب و هوایی، دمای هوا، وضعیت گرد افشانی، شرایط اقلیمی، آبیاری و آبیاری‌های نامنظم و بحث تغذیه‌ای ارتباط مستقیمی داره. اگه خاطرتون باشه تو ویدیوی قبلی ما در رابطه با آب استارت با شما صحبت کردیم و به شما گفتیم که میتونیم توی قبل از گلدهی یک سری عملیاتی رو انجام بدیم و به ما کمک کنه که گیاه دیگه دچار تنش نشه در زمان گلدهی و با ریزش همراه نباشه و بحث تغذیه‌اش هم تا حدی تأمین بشه. در ابتدا میایم به چند تا عامل به صورت لیستوار من خدمتتون میگم. خب بحث سرمایه هوا رو که گفتیم، ما یه بحث بادبردگی علف‌کش‌ها رو داریم. بعضی از علف‌کش‌ها خاصیت دریفت دارن که در باغ‌ها استفاده میشه. زمانی که گیاه دارای گل هستش، اگر از این علف‌کش‌ها استفاده کنیم، اینا میتونن خودشون اثر بذارن توی ریزش گل. همچنین ما آبیاری که در زمان گلدهی بعضی از باغدارا به اشتباه انجام میدن، اون خودش بسیار اثرگذار هستش در ریزش گل که در ویدیویی که در خصوص آبیاری و آبیاری در زمان گلدهی بود خدمتون گفتیم که از این کار اجتناب کنید. بعضی از بیماری ها رو داریم، بیماری های قارچی داریم که اونا هم در ریزش گل نقش دارن. اما بریم سراغ مهمترین ها. یه مقدار در رابطه با گرد افشانی صحبت کنیم. ببینید عزیزان، گرد افشانی کلا شروع چرخه تولید مثل یک گیاهه که بعد از اون تشکیل دانه و میوه در گیاه صورت میگیره. توقف گرد افشانی یعنی توقف تبدیل گل به میوه. پس همینقدر بدونیم که گرد افشانی چقدر مهمه و ما چه نکاتی رو حالا باید در خصوص گرد افشانی بدونیم. خب میدونیم که بعضی از حشرات مثل زنبور عسل در بحث گرد افشانی بسیار به ما کمک میکنن. ما باید خیلی دقت کنیم که از این حشره مثبت استفاده کنیم تو باغمون. حالا اگه کندویی داریم میتونه به گرد افشانی ما کمک کنه تو این قضیه. دوم، مدت زمان رسیدن لوله گرده به تخمک و سوم بحث رطوبته. عزیزان دقت کنید که ما هر ساله 5 تا 20 نهایت 30% گل‌های ما تبدیل به میوه میشن. قرار نیست که تمامی گل‌ها تبدیل به میوه بشن. در سالهایی که در زمان گلدهی رطوبت بالای، میوه کمتری تشکیل میشه. طول دوره گلدهی نیازهای غذایی درخت بالاه. تو این زمان جذب عناصر توسط ریشه کم میشه و حرکت شیره گیاه کند میشه. پس مواد غذایی رو باید از چند طریق ما برای گیاه تامین کنیم. اما ما تو اینطور مواقع چه کار میتونیم کنیم؟ قبلا هم به شما گفتیم میتونیم از کود بسیار مهم و حیاتی فروتسد استفاده کنیم. زمان مصرف کود فروتسد: یک، بعد از برداشت محصول. دومین زمان مهمش زمان تورم جوانه هاست که وقتی ما با کود فروتسد محلول پاشی میکنیم بسیار به ما کمک میکنه که ما در بحث تبدیل گل به میوه و ریزش گلمون کمترین میزان لازم رو داشته باشیم. موارد دیگه این مثل بارش تگرگ و بارانهای سیلاسای و شدید و بادهای طولانی هم از جمله مواردی هستش که میتونه تو ریزش گل مؤثر باشه و خسارتزا باشه. بعضی موقع هم ممکنه گردافشانی انجام بشه ولی گردافشانی ناقص انجام بشه. خب اینم خودش چند دلیل داره. یکی از دلایلش این هستش که ممکنه نسبت گل نر نسبت به گل ماده کمتر باشه. دومی که ممکنه نسبت یکی باشه اما زمان باز شدنش متفاوت باشه. باید چه کار کنیم اینو؟ ما باید بیایم از ارقامی استفاده کنیم که زمان باز شدن گل‌های نر با ماده به صورت همزمان اتفاق بیفته. اما برخی از محصولات مثل گیلاس و سیب جزء درختانی هستند که میتونیم از دگرگرد افشان استفاده کنیم. محصولاتی مثل آلبالو محلی و همچنین گیلاس لواسانی که به رنگ صورتی هست میتونیم لابلای این ارقام مثلا رقم تکدانه مشهد استفاده کنیم و
مشکل گرد افشانیمون رو به این طریق هم حل کنیم. یه نکته دیگه هم که باید تو بحث ریزش گل در نظر داشته باشیم، حالا ما توی باغ گیلاس اومدیم، همینجا لازمه که بهتون بگم این بعضی از درختان و گیاهان یک ویژگی دارن و اون تحت عنوان خودتنکیه. گیاه اگر احساس کنه که با توجه به عناصری که در خاک داره به اندازه مواد غذایی لازم که داره گل رو تبدیل به میوه میکنه، باقی رو میریزه و نمیتونه اونو نگه داره دیگه. ما به این نکته هم باید دقت کنیم که مخصوصا تو بحث میوه اگر هم تعداد گل زیادی رو تبدیل به میوه کنه، در ادامه اگر تغذیه درستی نداشته باشه و قبل از گلدهی هم تغذیه درستی انجام نشده باشه و از کودهای مناسب استفاده نشده باشه، به ناچار اگر در زمان گلدهی هم این اتفاق نیفته، در زمان میوه دهی قطع به یقین بخشی از محصول خودش رو میریزه که اونجا هم از ما سوال میکنن آقا ما درختمون دچار ریزش میوه یا ریزش گل شد، که اینم میتونه از عواملش باشه. خب عوامل اقلیمی هم خدمتتون گفتیم، بحث سرمازدگی گفتیم، الان هم تاکید میکنیم که بعضی موقع ممکنه که دمای هوا خیلی پایین بیاد، اینم در ریزش گل و آسیب زدن به گل‌ها بسیار نقش داره. ما 48 ساعت بعد قبل از اینکه با توجه به رصدی که ما از سازمان هواشناسی داریم باید آب و هوای منطقه را رصد کنیم. اگر قرار هستش که فرض کنیم ما چند روز دیگه سرمازدگی داشته باشیم، میتونیم از برخی از بخاری‌ها که از در باغات استفاده میشن و همچنین اقدامات لازم رو برای جلوگیری از سرمازدگی در نظر بگیریم که کمترین آسیب رو به محصول ما برسه. در رابطه با دمای بالا هم بعضی موقع دمای بالای 37 درجه سانتیگراد هم خودش میتونه از عواملی باشه که تأثیر بسیاری در از بین رفتن گل و آسیب به گل و در نتیجه ریزش گل و تبدیل نشدنش به میوه داشته باشه. اینا مجموعه عواملی بود که ما خدمت شما عرض کردیم که شما میبایست مد نظر داشته باشید. پس به گرد افشانی مخصوصا خیلی دقت کنید و نکته دیگه به ارقامی که دارید در زمان احداث باغ استفاده میکنید دقت کنید و عوامل محیطی هم که خیلیاش دست شما نیست و شما از کنترل شما خارجه، بحث‌های آب و هوایی و شرایط محیطی، اما به آب استارت دقت کنید. نکات تغذیه‌ای که در آب استارت باید استفاده کنید، استفاده از کود فروتست دقت کنید، خیلی مهم هستش. و غیر از کود فروتست اگر یه باغداری، ببینید عزیزان، در زمان بارندگی، باد و همچنین گلدهی سمپاچی درخت و محلول پاشی ممنوعه. شما دیگه اون موقع زمانی نیست که میخواید کار محلول پاشی انجام بدید. اما بعضی از باغدارا به ما مراجعه میکنن، میگن آقا ریزش گل ما بیش از اندازه هست، دیگه کارم از کار گذشته. ما در این مواقع فقط یک توصیه میکنیم از عناصری مثل روی و بر که کمک میکنن به نگهداری گل تا حدی، میگم شاید تا 20% بتونه به شما کمک کنه. اونم به این شکل که شما به صورت پاشش مهپاش نه مستقیم میتونید بالای درخت محلول پاش کنید، به صورت کاملا مهپاش بیاد بشینه رو گل شما. و اینت استفاده از دستگاه ها و پمپ های سمپاش یا تراکتور در زمان گلدهی بسیار ممنوع و هرگز این کار انجام ندید. حتما با ریزش گل همراه میشید، هم فشار سمپاش هم بحث مواد شیمیایی که وجود داره ممکنه اثر نامطلوب بذاره و ریزش گل شما رو تشدید کنه. و آبیاری هم که به شما گفتیم تو زمان گلدهی به هیچ عنوان انجام ندید. اینا فی المجموع چندین عوامل بودن که همه اینا رو باید در نظر بگیرید که به شما کمک کنه که شما ریزش گل نداشته باشید و درصد بیشتری از گل‌های شما تبدیل به میوه بشه. ممنونم که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید و این ویدیوهایی که در خلال توضیحات ریزش گل خدمتتون گفتم حتما مشاهده کنید.